امروز اینجا کربلا و امروز تهران عاشورا، کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا. هر روزی که خونی در زمین، خون مظلومی در زمین می‌ریزه، اونجا کربلا تا اون روز عاشورا. هر کی میخواد تجدید عهد و پیمان ببنده با رهبر حیش و با امام شهیدش دست و بستشو بیاره بالا. هر کی صدا من رو میشنوه تجدید عهد و پیمان ببندیم، کم کم داریم به آخر مسیر میرسیم. همه با هم لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک سید مجتبی، سید مجتبی، لبیک سید مجتبی. صدای نفر، هر چی صدا می‌کنه، هر چی توان داری صدای نفر، یا حسین.
دست